میخواین آیناز رو ببینین یا نه؟ بله اگه بریم میشه بدیم. خب خانم حسین قرارمون این نبود ما حق نداریم که آیناز داد اینجا پیش باباش و اینا. بله چی کنیم بابا؟ سلام علیکم. خسته ممنون سلامت. خانم حسینی؟ داخل اتاق راوی میکنیم به حدیثی. بفرمایید. سلام خانم حسینی. سلام. میگم یه ملاحظه کننده داره بیاد. بفرمایید. یا الله. سلام علیکم. خوبین؟ سلامتی؟ خوبین؟ مرسی ممنون. سلام. بفرمایید. خوبی آقا؟ سلام کردی بابا؟ خوبی از نه؟ چه خبر آقای حسین پور؟ سلامت ممنون در خدمت. کاری داشتین هنوز؟ لا اومدیم اجربی یا درخواستی بدیم 30 هفته بعد بتونیم آیناز یا چند روز حالا یا اگه کار متونش کامل دوی میشه خون اجام نه که چند روز دوی میشه بیرون. یعنی الان نامه رو بعد از خود بهزیستی هم اجازه گرفتیم؟ خود سازمان؟ خود سازمان اجازه گرفتم که برای این مرکز مشاوره هم یه درخواستی بنویسیم. باشه چشم. بعد بخوام دکتر هماهنگ کنن. اگه اجازه دادن که درخواست هم واسهتون می‌نویسم واسه 2 هفته دیگه گفتین آره؟ یه هفته 2 هفته حالا هر موقع تونستیم. باشه چشم. شاید هم تا اون موقع دیگه ساختمون تکمیل بشه کلا ببریمش. چه عالی سلامتی. ممنون سلام. دیگه کارتون هم که اوکی شد آره اونجا ساختمون. آره ساختمون رو تمامش کردیم فقط قسمت ایزوگام و همین وسیله‌های داخلش مونده که اینم فردا پس فردا تمام میشه. مامانتون هم اومدن پیشتون؟ هنوز نه درجه مراسم. آخه طرفای ما یکی که فوت میکنه حدوداً یه 40 روزی خونه اون عزادار میمونه جایی نمیره. خب باشه چشم. من که درخواست واسهتون می‌نویسم فقط اینکه دارین کار خونه رو انجام میدین یه پرونده هم تشکیل بدین که دیگه کم حالا گفتم نامه دوتاشو با هم بزنید اگه میشه تا بخواد روال قانونیش بخواد طی بشه کار منم تموم میشه تا اون موقع. فقط رفتین سازمانم حتما یه درخواستنامه بیارین که کارتون رو زودتر انجام بدین. باشه چشم. بابا خانم خب آقای حسین پور امروز هم میخواین آیناز رو ببینین یا نه؟ بله اگه بریم میشه بهتر. یعنی ایرنه؟ گفتم که امروز شرایطش نیست. واسه همین میگم که امروز نمیشه ببینیش چون اون طرف دارن کار معاینه بچه‌ها رو انجام میدن. فقط یه راه داره که من چون میدونم شما دلتنگ میشین آقا خانم دلتنگ میشه واسه آیناز گفتم اگه نبیارمش اینجا. دستون در نکنه خیلی ممنون. خواهش میکنم فقط بیزنمتون اون زنگ پشته بزن که مشکل لحظه بیاد. آقا مهران بابای آیناز خانم بعد الان شما بیزنم تشریف ببرید تو قسمت مرد کودک آیناز رو برداریم میارین که باباشون ببینیش. الان معاینه هست اونجا. آره نمیتونیم آقا مهران بره اونجا. حالا بیزنمت بریم برداریم. خب خانم حسین قرارمون این نبود ما حق نداریم که آیناز داد اینجا پیش باباش و اینا. برای اینجا قانون اینجا رو که میدونید دیگه. خب این که درسته بله. اما آقا مهران که آشناست هم دکتر هم اطلاع دارن. بعد آیناز و آقا خیلی برام وابستن. آقای حسین پورم که دیگه خیلی کلا وابسته است به آیناز خانم. بعد یکم اذیت میشن که فاصله بین دیدنشون باشه. حالا اگه میشه بریم برداریم بیارینش. حالا این کار قانونیشو خودمون با خانم دکتر صحبت می‌کنیم. نه یعنی میگم بعدا برام بد نشه. بعد نمیشه کلا بعد نمیشه فقط بی زحمت بریم برداریم بیاریمش. باشه چشم. یعنی این جدیده؟ بله تقریبا چند وقت اومد اینجا مشغول کاره. یعنی اینجوری که این صحبت میکنن در اون مشکلی ایجاد نکنه؟ نه مشکلی ایجاد یکم زیاد قانونمنده وگرنه که اینکه آشنایی نداره با محیط کار. خانم دکتر خودش هم اول گفت در وهله اول باید دلسوز باشیم واسه مراجعه کننده. ما فعلا آشنایی نداره یکم سخته. میگن بخوان به اونجا بخوان تغییر بدن نه اونجا من خودم هستم
نمیذارن، اگه بخواد هم گیر بده نمیذارن. دستون در نکنه، حالا خودتون یه کاری بکنید باهاش صحبت کنید. باشه چشمت. شما نگران نباش. خیلی ممنون. باشه بشینید. باشه. آقا خانم کی میاد مدرسه؟ آقا هم برز 4 سالش تموم بیاد 2 ساله داره. سالی. الان که من توی شبستانی نمیره نه؟ نه. اونجا نیست؟ هست ولی سنش پایین. قبول نمیکنم، میگه اگه بخواد دادن باید از سال دیگه شروع کنم. من دختر بابوشه. آقا. دفترت آوردی مثلا نقاشی بکشی؟ آره؟ نه؟ آوردیش؟ خیلی تو چشینه اومد؟ میاد. بابا ترجمه سوال هست؟ بفرمایید. آینه هست؟ آینه باید شد؟ کشینه نشکنه؟ نشکنه؟ چیکین بابا؟ آقا دیش؟ بیو بده آینه بده آینه هست بیو بیو از که بس کن دل تنگه بسیش بیا آینه هست خانم بابا آزیده بیا نازو خانم حسین امروزان دیگه هم داریم سر بزنیم؟ نه امروز دیگه تموم شد، فقط اینکه واسه فردا یه بازرسی داریم. باید نامش رو زدیم که واسه فردا بدیم. شما باید قبلش نامه بفرستید سازمان باید برید. شما بشیر بشیر مشخصات رو گذاشتم کردم زدیم رو زمان نگاه کنید که وارد سیستم پرداخت. برو بشیر بابا اذیتش کنم ها رکورو یا آقا نکله رو آینازه دوست داری؟ آره؟ چطور بابا؟ خیلی پیش قراری که محالش خوب نی؟ محالش خوبه اتفاقا مایناش هم انجام داده کلن شو چک میشن سیب گوشی بینی؟ گوشی ها درسته دیگه بابا ما میخوایم مجوزشون رو بزنیم واسه چه تاریخ دیگه هم بزنیم که ساختمانشون درست بشه. حالا مجوز این که بخوام ببرمش یه هفته دیگه بزن برای ترخیص کلیش هم بزن 2 هفته. این دیگه ساختمون تکمیل یعنی اگه ما دفعه بعد اومدیم بازرسی کلا ساختمون تکمیل داره ما در صورتی میایم که کامل بگیم ساختمون کامل شد بعد بریم نگاه کنیم که بتونیم مجوز بدیم واسه حالا سعی میکنن تا هفته دیگه کامل تمومش کنن اگه نشد دیگه برای همون 2 هفته دیگه نه آقا برام نگاه کن ببین شما هم ساختمونتون تایید بشه هم خودتون باید تایید بشید خیلی سریع عجله نکنید باید روندش رو کامل طی کنید اینجوری نیست که بخواید یه دفعه کارش رو انجام بدید روند شما فقط به من گفتید چیزی شما خانم حسینی چی هستن؟ بار اولی میبینمشون آره از همکارانمونه تازه اومدن تایید صلاحیت یعنی چی؟ ما برای یکم آروم‌تر باشیم خانم رحیمی از همکاران ماست اتفاقا خیلی نیروی کار خوبی هستن بعد کلا طبق قانون پیش میرن یکم سختشونه بخوان حالا دلسوزانه پیش برن خانم رحیمی آقا میران هم ما در ارتباطیم باهاشون خیلی مرد خوبی هستن خیلی هم زحمت میکشن
تمام تلاشش هم انجام داد که بتونه آیناز با خودش ببره. حالا یکم اگه میشه با بالای من تلاش درست چون اگه میبینم من بچه ها رو میبینم بیرون بدهیم شیرانی که جلو بچه ها نزد یکم بست باشه. برای آقا خانمی؟ با بودن سرم با آیناز دوزی که دام میام خانم سیلیشون چی هستن؟ چی میگن هی همه گیر میدن؟ تا الان نشین همیشون خیالتون راحت یکم سخت میگیرن خواهر رایمی اما مشکلی اصلا پیش نمیاد میترسن برامون دردسر ایجاد نه خیالتون کنه اصلا دردسر که ایجاد نمیشه فقط یکم ما خودمون مثلا طبق اون چیزی که از شما دیدیم یعنی پیش میریم یا شاید مثلا یکم قانونا رو یکم بالا پایین کنیم ما خواهر رایمی که تازه تشریف آوردن کلا دارن طبق قانون پیش میرن میترسن اینجوری که ایشون مثلا حالا دارن ریندن ندیده و چیز به بیانوزا اصلا اونجا رو هیچ وقت تعیین نکنن به خاطر اینکه میگن دلت زاده است یا حیات نداره من چون دیگه واسم نمیرسه بخوام کاری انجام بدم دیگه همونی بود که خودتون دیدی نه ما خیالتون راحت من گفتم پروندهتون پیش خودمه بعد اگه خانم رایمی هم میخواد چیزی بگه من خودم بارش میکنم حالا هم بعد از اینکه شما رفتین هم باید صحبت میکنم شرایطتون رو بهش میگم که یکم بالای من تر با شما رفتار کنه یکم هم بساز بس نکنه یه کاری بکنه اگه اینجوری پیش بره چه فایده نداره هر چی زحمت کشیدیم هیچ میشه نه خیالتون راحت نگران نباشه چیز خاصی نیست فهمیم خب خانم رایمی باشه بچه ها شد بگم مثلا یه وقت بس پیش میاد آقا بینان ما کلن چند وقت باشون در ارتباطیم یعنی رفتیم خونشون رو دیدیم از قبلش از همه اولش که رفتیم آیناز رو آوردیم خیلی تلاش میکنن یعنی اون چیزی نیستن که شما فکر میکنی یا طبق مثلا کسایی دیگه که بد سرپرستن یا بچه هاشون رو اذیت میکنن آقا بینان خیلی مواظب بچه هاشونه به خاطر همین هم ما که یکم هواشون رو داریم بعد میخوایم اونجوری خیلی سخت بهشون نگیریم که راحت تر بتونن بچه هاشون رو ببرن پیش خودشون چون آقا هم خیلی بی‌قرار میکنه واسه آینا حالا اگه میشه که یکم آروم‌تر باشه سعی ولی خب ببین آقا ما هم داریم هر کار میکنیم که کارا شما سریعتر انجام میشه آینا هم سریعتر برگرده خونه ولی خب ببین وقتی یه بچه‌ای تو این بهزیستی از ما جدا میشه بچه‌ای نارضا جز اینه که از بچه‌های خود ما میشه شما بچه خودتون نیست از خون خودتون نیست اینقدر سخت میگیر و اینا بعد من که بچه خودم از خون خودم میخوام همینجور ساده ازش بگذرم نه شما بیاد قانون هرچی گفت طبق قانون نه ما نگفتیم ساده ازش بگذرم ما میگیم که همه کاراتون اوکی که شد چشم میتونید اینا رو ببریمش اصلا بحث دعوا و این چیزا هم نیست وقتی بچه‌ای که اینجاست دیگه میشه جزئی از خانواده ما حتی اگه ازمون دور باشن مثل اینه که بچه‌مون ازمون جدا شده ما هم میتونیم بیان بهتون سر بزنیم و اینا ولی خب باید روندش طی بشه شما تایید بشید کارشون که اوکی شد چش اصلا ما خودمون میاد بهتون روند چی طی بشه خانم حسین روزی که اومدم آیناز بردن فقط به من گفتن که زمین و ساختمون به اسم خودتون باشه بشین توش سکونت کنید دیگه بندایی که شما دارید بهش اضافه میکنید اینا از کجا اومد؟ ببین اینا چیزی که طبق قانونه باید مراحل قانونیش طی بشه نمیشه که ما همینجوری آیناز رو بدیم به شما حالا یا ساختمانتون آماده نباشه یا خودتون تعیین نشین و اینا یه نامه‌ای هست که باید اونا برای ما بنویسیم بیارید چشما میان بهتون سر میزنی اگه همه چیتون اوکی بود و درست بود خانم حسینی اصلا یعنی نسبت به تغذیه و نسبت به پوشاک بسیار هم بخواهید چون قانون رفتار که اصلا اینو مثلا دست همچین آدمی بخوام زوجو یا یعنی آقا میام درست صحبت کنید چه در صحبت کردن اینو صحبت در رفتی که مثلا رفتار کنید چطور باید جواب داد یادتون راحت اصلا چیزی نیست که شما دارین مثلا زیاده روی میکنید فکر میکنم خانمی خیلی مثلا تون در فرم خانمی یکم قانون منطقه اینکه خانمی شما رو نمیشناسه حالا یکم قانون‌تر باشین یکی دو جلسه که اومدین با هم آشنا شدین این ناراحتی برطرف بشه شما مثلا نگران چیزی هم نباشید و الان هم باشین بریم که پیش بچه‌ها یکم بچه‌ها رو ببینید بعد چند که دیگه ببینیم بعدا چی میشه با خانمی هم صحبت کنیم در نکنید بفرمایید
ها بودم بگرنه بزنم بدونیم بچه ها خیلی مشکل داره پروندهش هنوز تکمیل نشده من نمیدونم چون نوبت اساسی هواشون رو داره یا موضوعشون یعنی همه بچه ها رو اینجوری میکنید؟ خب شما که تازه اومدین یکم با قوانین اینجا آشنایی ندارم و طبق اون چیزی که کلا طبق اون چیزی که استخدامی واسه نوشته شما دارین پیش میرید اما من که با خود خانم دکتر صحبت کردم گفت در وهله اول باید دلسوز باشید واسه کسایی که مراجعه کننده هستن شما وگرنه میتونید با خود خانم دکتر هم صحبت کنید حالا آقا مهران هم قضیهش کلا جداست با همه چون کلا باشون آشنایی اینکه میدونید چقدر تلاش میکنید شما فعلا بچه را بیارید کامرا بچه خدا اینه کرده برم مشکلی چیزی پیش اومد چی؟ اونو کی جواب داد باشه؟ خیالتون راحت اصلا یعنی در این مورد اصلا مشکل پیش نمیاد حالا برندهای دیگه هم هست ما کلا سختگیری میکنیم طبق خود قانون پیش میریم اما آقا مهران کلا ما میبینیم حالا اون چیزی که میبینیم داریم مثلا واسهشون انجام میدیم یا کمکشون میدیم الان ما باید یکم کمک کنیم که بتونه بچه‌هاشو ببره مثلا این آقا برخوردشون هم خیلی بده نمیدونم نه خب یکم دلتنگ که هست مثلا بچه‌شو نمیبینیم مگه چه ندیده بچه‌هاشو میاد هر دو هفته یه بار میاد سر میزنه به بچه‌ها اما خب سختشه خیلی وابسته است هم خودش هم که دخترش وابسته است و اینکه خانمشون هم از دست داد دیگه بابا سختشون دست هم هستن حالا شما میزنم بچه‌ها رو بیارید ممنونم یعنی خب اگر تیکار حالا واسه بازرسی که رفته بیشتر با شما آشنا میشه سلام کردی بابا؟ سلام کردی؟ آینا خواهرتون رو دیدی؟ بابا باش بازی کردی؟ چطور بابا؟ آشپزی کردی؟ اصلی مشکلات هست چه؟ چطور ناز؟ آینازی؟ چه؟ ریکولو؟ تو هم وقتی مردانش نسی چیزان سه چی کنی؟ پایین فیلم مردانه کنه آب تعیین صلاحیتش خیلی زمان میبره خبره بقلش؟ خیلی خبره بقل فیلم مردان؟ خبره بقلش؟ بابا خبره بقل فیلم مردان بشی بابا بابا اذیتش نکن عزیزم هستم چطور بابا چطور بگو بچینی نکو بابا نکو نچینی شد بابا نچینی شد نه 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 خانم سیم فهم کار تو بیا
می‌تونی چه شرط من بخوام یا دوباره جیدید سبجیگری بیشتری حالا باشون هم صحبت میکنم حالا قیمت که خواستم میگم من کارایی هستم با باشه باشون هم صحبت میکنم حالا این شده که آواز بیشتر شده؟ نه حالا اینکه آقا میرا من یکم زودتر باید برم خونه بعد خواستیم آوار بودیم کارایی که ببرن مهدشون بله بابا؟ نه فعلا میخوایم باهاشون باز کنیم من برم بعد شما اگه کار داشتین با کارایی هماهنگ باشین که بچه رو بهش بدین و من یکم باید زودتر برم باش معلوم من کیفم بردارم چه؟ خب آقا میرم با اجازه من باید سلامت موفق باش ما 10 دقیقه دیگه پیش آیناز میمونه میریم باش آقا خانم خدافظ عزیزم با خداحافظی کردی؟ خدافظ خداحافظ سلام بابایی ایگو چه؟ جون بیا چیخه بابا اذیتش نکن بابایی خانم حسینی خانم حسینی مثل که عضله داشت کار داشت اون زیتر هم هنه بگو شما بابت شرط روزی کنین هر وقت کارتتون چون بسن تحویل خانم رایی باشین راحت جون اینجا بچه خیلی بیقرار نام خوش نانسه ما هم راحت داره حالا شرمنده اگر یه خورده تون رفتار کردی یا سیباد بخش معذرتی خانسون دست و خون نبی واقعا دلتنگ و چیلیم خیلی اذیت و بیمونی مده نه با خواهش کنم من کارمونم وظیفه‌مونه که طبق قانون پیش بره نه خب برش کنه شما من میشناسید ولی یه سال نه آقا مرام شما نمیتونید مادرتون بیاد پیشتون یه مدتی برای آیناس که سختش نشه در حال حاضر که نه فعلا که مراسم اینا منم خونه ما هنوز تکمیل نشم ولی برای بعدنش برنامه هایی دارم تا ببینم چی میشه باشه انشالله به امید خدا سلام آیناس یا من بابا یا آفرین دختر خوبی بلاش نمیدونی ببخشید خانم آقایی خداحافظ بابره خداحافظ آیناز خداحافظ خداحافظ
رفتیم من مرکز مشاورت، این خانم خیلی اعصابم خورد شد، خیلی درگیر شد.
مرداد جون خب من یه زحمت چشی زنگ بزنیم شماره که مدد کار دامو من حداقل در حدیه که بتایم ایزگان بسونی کمک میکنه بسته در نکن حالا وقت شد یه زنگ بزنه شو
راستی آقا مهران زنگ زدم گو اتفاقا خانم سینی هم در مورد قضیه تو بهم گفت که چه مشکلی داری. ما هم خیلی منتظرت بیم چه زنگ بزنی ولی متاسفانه خبری یاد نوبی تا الان چیز تازه خود زنگ زدی باشه ساشالله رسیدگی کنیم. صدقه صدقه خوش. شوی بخیر بعد بیرست کنم مرد بابت شوی دست در نکنه. نوش جونه. یا او استاد نیت ارتفاعه دیگه با بشکه زرتابو هدا یا جلوتون خون من ارتفاعه زنو ایا خورده ظریف کوریشه یا نجفتو نه فیلم مردان بله سیکو سسپنده شه یا نجره نه ده دستون سس دار سیکو یا خورده سسپد استاد آمو داتی بسازم باشن صاف شد